نشون اومدن خونه، گفتن که من رفتم سونو و گفتن که پسر داری، بچه‌تون پسره و از این به بعد به من بگین ام البنین. اونجا همه اجساد رو می آوردن، مثلا می گفتن این دسته، مثلا سر رو جدا از زیر آوار می آوردن، پا رو جدا می آوردن. آخرین پیکر معلمی که آوردن بیرون گفتم معلمه، بارداره، گفتم این دیگه خواهرم. یه پامون دوباره مدرسه و غروب شد، گفت بریم دنبال تو سردخونه ها بگردیم. بعد از گذشته این همه روز شما کلا یه دست از خواهرتون پیدا کردید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. همه چیز از آن پیمان آغاز شد. آنگاه که امین الله راه حقیقت را برای ابدیت نشان داد. اما حقیقت در کربلا با خون حسین علیه السلام امضا شد. حقیقتی از غیرت نخلستان‌های جنوب تا ایستادگی جنگل‌های شمال و ناگهان انفجار نور. انقلابی که در آتش دفاع مقدس صیقل خورد و در دفاع از حریم حرم بالغ شد. اما آزمونی سخت فرا رسید. داغ جانکاه رهبرمان در میان شعله‌های جنگ رمضان. ما از قدیر آمدیم، در کربلا آموختیم و امروز در راه قدس منتظر طلوع خورشیدیم. او خواهد آمد. اوست که میراث‌دار عدالت است. میراث. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و ادب و احترام دارم محضر یکایی که شما بینندگان عزیز و محترم برنامه میراث، شب هفتم برنامه و شب هفتم محرم، باب الحوائج حضرت علی اصغر علیه السلام. شب 6 ماهه های زمانه، اما این بار 6 ماهه‌ای که فرصت نکرد چشم به جهان باز کنه. سلام میگم به شما خانم شهریاری، خواهر بزرگ شهید زهره شهریاری که در مدرسه میناب به شهادت رسیدند و اتفاقات و روایات زیاده. من تقاضا میکنم از شما که انشالله روایت بفرمایید. عرض سلام دارم، بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم خدمت شما همه مردم سربلند و سرفراز ایران زمینمون. تسلیت عرض میکنم ایام سوگواری حضرت ابو عبدالله الحسین رو خدمت همه مردم ایران و مخصوصا همه مادران داغ دیده میناب و از خداوند صبر زینبی رو براشون طلب میکنم. هستم در خدمت. انشالله. خیلی ممنونم که تشریف آوردید و اینجا حضور دارید. ما در میراث بنا رو بر این گذاشتیم که شخصیت شهید یا شهیده‌ای که به هر حال واسه افتخار این مملکت هستند و توفیق شهادت رو داشتن، بیشتر باز کنیم، ابعاد رو به مخاطبین عزیز ارائه کنیم. توی بخش اول گفتگومون اگر از ابعاد مختلف شخصیتی شهیده به ما بگید ممنون میشم. همینطور که میدونید من خواهر شهید زهره شهریاری و خاله شهید محمد شیرگیر 6 ماهه هستم که هیچ وقت فرصت نشد که ما چشم جهان باز کنه و ما ایشونو در آغوش بگیریم، نازشو بکشیم و برامون دلبری کنه. خب زهره خانم فرزند دوم خانواده بودن، 3 سال از من کوچیک‌تر بودن. بله.
و از همون بچگی خیلی روحیه مردانه و پسرانه‌ای داشت وقتی که خیلی کوچیک بودن. خیلی و در این حال خیلی دلنازک و زودرنج بودن و من در تمام طول عمرم چه ایام بچگیمون، دوران نوجوانیمون، جوانیمون تا حتی الان احساس نمی‌کردم که من فرزند بزرگ خانوادم و همیشه ایشون رو بزرگتر از خودم میدونستم. تو هر چیز، تو مشورت، تو کاری که میخواست تو خونه انجام بشه، همه کار، یعنی هممون ایشون رو به چشم پسر خانواده میدیدیم. یعنی اینقدر هوای همه رو داشت، اینقدر به فکر همه بود، دلسوز بود و میگم از همون بچگی خیلی روحیه بزرگمنشانه‌ای داشت. این شخصیت شهیده فقط شما اینو اذعان داشتید یا همه خانواده، حتی پدر و مادر تو خونه اگر قراری بود تصمیمی گرفته بشه، کاری انجام بشه، البته که با همه مشورت میشد. پدر من یه خصلت خیلی خوبی داشت، خدا رحمتشون کنه، این بود که خیلی دوست داشت ما دختراش همیشه دورش باشیم. تو هر کاری با ما مشورت میکنم. با 5 تا خواهر بودیم، همیشه یعنی دوست داشت که چیز مشارکت فعال داشته باشیم. ولی حرف آخر رو ایشون میزد، حرف آخر رو زهره خانم میزد، نظر نهایی با ایشون بود. همه مشورت میگه نظر نهایی با ایشون بود. و مامانم تعریف میکنه، میگه که ایشون کوچیک بودن یه روز خودکاری گذاشته بودن تو کش دامنشون و میگفت که بهش گفتم زهره این چی گذاشتی تو لباسه؟ میگفت که این تفنگه گذاشتم و میخوام بجنگم. یعنی اینجوری مثلا بازی پسرانه خیلی انجام میدادن و خیلی پر جنب و جوش بودن، خیلی شیطنت‌های خاص خودشونو داشتن. طوری که ایشون کلاس 4 بودن فکر کنم، از پنجره رفتم بالا و از اونجا افتادن زمین که هیچ کی هم خونه نبود. من بودم با ایشون، مامانمون رفته بود بیرون، ما دوتا بودیم و یه خواهر کوچیک‌تر که از زهره خانم کوچیک‌تره. از اونجا افتاد و بازوی دست چپش شکست. ایشون چپ دست بودن، همه کارشون رو با دست چپشون انجام میدادن. بازوی دست چپش شکست و خلاصه دکتر بردیم و این ور دستشو بستن و این دست کج جوش خورد. از همون کلاس 4 کلاس 4 بد شد، دستش خوب نشد. و بعد از اون موعد مقرری که حالا دکتر گفته بود دوباره بردیم که نشون میدیم، گفتن که دستش اصلا خیلی بد شده و مجبور شدن اون دست رو دوباره بشکنن و دوباره ببندن. یعنی اون دستی که قرار بود مثلا 1 ماه خوب بشه، ایشون 2 ماه طول کشید چون 2 بار این دست شکسته شد و هنوز که هنوز بود بازوی دست چپشون یه ذره حالت چیز بود. ولی خب میگم همه کاراشون، نوشتنشون، غذا خوردنشون، درس دادنشون، کارهای هنری که میکردن همه با دست چپشون انجام میشد و چپ دست بودن ایشون. چه چیزی توی رفتارشون، حالا علاوه بر این که شما فرمودید که روی یک روحیه مردانه‌ای داشتن، بله. خب قوی بودند و همیشه هم نظرشون برای بقیه مهم بود. بله. از ابعاد دیگری اگر بخوام شخصیت خانم شهریاری رو بیشتر باز کنیم، شما به هر حال خواهرشون هستید، بیشتر با هم دیگه دمخور بودید و حرف زدید. خودتون چی احساس میکنید اون ارتباط خواهرانه‌ای که با هم داشتید؟ خب میگم ایشون خیلی حامی بودن، خیلی حامی و مهربان بودن. با توجه به اینکه شما خودتون دختر بزرگید ولی خیلی جاها مثلا پیش می اومد که ایشون پشت من در می اومد، ایشون از من حمایت میکرد توی هر مسئله‌ای بود. ایشون حامی بودن، چه نسبت به من که بزرگتر بودم، چه نسبت به 3 تا خواهر دیگم که از ایشون کوچیک‌تر بودن و مخصوصا خواهر کوچیکم ایشون حکم مادر رو براش داشت، حکم مادر رو داشت. مثلا کوچیک بود یه جا میخوابیدن، حتی زیر یه پتو میخوابیدن، مدرسهشون با ایشون بود، مثلا همه اموراتشون با زهره خانم بود. چقدر اختلاف سنی زهره خانم با خواهر کوچیکتونه؟ خیلی. زهره خانم متولد 70 بودن و خواهر کوچیکم متولد 87. خب یعنی میگم حکم دخترشون رو داشت. مادر و پدرتون در قید حیاتن؟ من پدرم 25/2 پارسال به رحمت خدا رفت. رحمتشون کنه. و سر 10 ماه بود که بابا رو از دست داده بودیم که دیگه زهره رو از دست دادیم، شهید شدن ایشون. خدا رحمت کنه پدر بزرگوارتون. خب حامی بودن، خیلی حامی بودن. حتی من یادم ما که مدرسه بودیم، دبستان بودیم دیگه، توی مدرسه بودیم اواخر، مثلا من کلاس 4 بودم، ایشون کلاس اول. حتی توی مدرسه هم که من با بچه‌ها مثلا کل می‌کردیم، دعوا می‌کردیم، یه مثلا اختلاف پیش میومد، ایشون پشت من در میومد. آره، از همون کوچیکی این روحیه رو داشت.
و ما به چشم پسر خانوادهشون رو میدیدیم. باید بقیه نمیگفتن مثلا یه خانم یه دختر اینقدر جذبه، کسی گیری نمیداد به این اتفاق؟ نه ایشون یه خصلتی که داشتن، بلد بودن با هر کسی چطور رفتار کنن. درسته. ما بابامون میگفت که من شما رو دانشگاه، یعنی بابای من راننده تاکسی بودن. بله. و با این حال وضع مالی خیلی خوبی نداشتن، ولی با این حال برای ما سنگ تموم میذاشتن و همه ما رو دانشگاه فرستادن، همه ما رو، و میگفتن که من شما رو دانشگاه میفرستم برای این نیست که برین حتما سر کار و شاغل بشین، میفرستم تو دانشگاه که یاد بگیرین آداب معاشرت رو با دور و بریاتون. و خودشون یه اصطلاحی داشتن میگفتن که بفهمید با زن باشید، زنانه رفتار و با مرد باشید. و زهره خانم اینو از همه ما بهتر یاد گرفته بود، از همه. اخلاقشون طوری بود که چه با یه بچه 4-5 ساله میشستن مشغول صحبت میشدن، چه با یه مثلا آدم مسن 60-70 ساله شیفته اخلاقشون میشدن، شیفته منششون، رفتارشون میشدن و جذب میکرد افرادو. خیلی خیلی خنده‌رو و خوشرو بود، به طوری که بعد از شهادتشون ما خیلی عکس‌ها رو گشتیم، زیر و رو کردیم یه عکسی پیدا کنیم که ایشون نخنده تو اون عکس. بله همه عکساشون، این عکسی هم که الان اینجا هست، بله این خنده همیشه به لبشون این بوده. عکسشون رو دانش آموزاشون تو کلاس براشون جشن تولد گرفته بودن و این عکس رو اونجا داخل کلاس گرفتن. خانم شهریار، شما میگید که شخصیتی بودن که همیشه خنده به لبشون بوده. سوال پیش اومد برام، ایشون از چه جهت همیشه خنده رو بودن؟ مشکل نداشتن زندگیشون؟ بالا پایین نداشت زندگی؟ تو هر زندگی مشکل هست. بله. سختی هست. ما پدرمون بیماری قلبی داشتن، دیابت داشتن. مادرم 1 سال پیش جراحی قلب باز شد و من و ایشون بالا سرش بودیم. بله. بعد از پدر مادر دوباره افتادن. 1 ماه محرم پارسال ما بیمارستان بودیم. 1 هفتهشو بندر عباس و 3 هفته دیگه شو کرمان مادر بستری بودم و من و ایشون و همراه همسرانمون اونجا بودیم، پیش مادر بودیم. گریه میکردیم، دکترها ناامیدمون کردن، گفتن چون مادر تازه عمل شده، یه چند ماه میگذره، عمل مجدد ریسک گرفتن دارو هم ریسکه، چون دوباره دریچه قلبشون گرفتگی ایجاد شده بود و دکترها ما رو ناامید کردیم. حقیقتا گریه میکردیم، توسل میجستیم و ما مادر رو از حضرت ام البنین و حضرت ابوالفضل عباس داریم، چون واقعا متوسل شدیم به ایشون، به بانو ام البنین و حاجت گرفتیم. به طور معجزه آسایی مادر دریچه قلبشون باز شد و میگم سختی داشتیم، دلتنگی داشتیم، گریه کردیم، با هم درد و دل کردیم، با هم گریه کردیم، ولی در کل ایشون مثلا نمیخواست یکی که از بیرون میبینتشون یا یکی که مثلا میاد حالا پیششون مکدر بشه، دیگران مکدر بشن. خب میخواست که همه روحیشون باشه. درسته. خب شما 5 تا خواهرید دیگه. بله. ایشون هم هستن هنوز. بله. اینو تایید میکنید که زهره خانم این ویژگی خنده رو بودنش، اون صلابتش، اون ویژگی مردانه زیستنش با همه خواهرها جا فرق میکرد؟ بله. یعنی ایشون با همه فرق میکنه؟ بله. ایشون امید بودن تو خونه، امید بودن. وقتی می اومدن تو خونه انگار که یه حس و حال دیگه رو می آوردن. اون شخصیتایی که وقتی نباشه هیچ که حالش خوب نیست. بله وقتی بودن همه حالش خوب بود. ما میگم یه خونه کاملا دخترانه داشتیم، 5 تا خواهر بودیم به اضافه مامان 6 تا و وقتی میشستیم یه جا حالمون با هم خیلی خوب بود، میگفتیم میخندیدیم، یعنی فقط از خونه ما صدای خنده میومد بیرون. پیش هم نبودیم، تلفنی به صورت کنفرانسی با هم تماس میگرفتیم، مامانم میآوردیم قاطیمون و از پشت اون تلفن ها فقط صدای غلغله و خنده میومد. یعنی و ایشون انگار سرگروه ما بودن، اینجوری بود. توی اجتماع آدم یه سری رعایت ها داره. بله. بنا به اون شخصیتی که توی خونه با بیرون باید فرق کنه، این رو هم رعایت میکردن. یعنی حد و مرزاشون توی اجتماع. مثالی دارید بزنید برامون خاطره ای روایتی؟ ایشون حجابشون خیلی به حجابشون مقید بودن، خیلی خیلی. مثلا ما چادر بندری میپوشیم، حالا خارج از فضای اداری و کاری که ایشون میرفتن، مثلا قشنگ چادرشون رو میپیچیدن دور سرشون و سنجاق اینجاشون میزدن که مثلا چادر عقب نره، موهاشون بیرون نباشه. همچه چادر کلفت استفاده میکردن، مثلا حالا ما بندری بعضی چادرها یه ذره نازک‌ترن و اینا، همیشه سعی میکردن که مثلا چادرای کلفت بپوشن، حجابشون رعایت باشه. حتی این اواخر حالا 2-3 ماه قبل از این حادثه ما یه عروسی پسر داییم بود رفتیم،
و ایشون بعد از ما اومد. وقتی اومدن حالا تو عروسی ما میگفتیم، حالا یه وقتی مثلا شوخی می‌کردیم باش میگفتیم حالا عروسی مثلا زنانه است دیگه، یه ذره مثلا راحت‌تر باشید، ذره مثلا چیز بشه. قشنگ چادرشون رو با سنجاق قفلی قلاب کرده به موهاش اینجا روی سرش که چادر عقب نره و بخواد مثلا سرشون بیفته یا مثلا موهاشون معلوم بشه. و اونجا اومدن مثلا دختر خالا همه اونجا بودیم، مثلا خندیدن این چیه رو سرت مثلا سنجاق زدی و اینا، میره باز میشه میره تو سرت اون سوزن سنجاق. و ایشون میگفت که نه چادر سنگینه، میترسن بره عقب و با سنجاق قفلی به موهاشون سنجاق کرده بود چادرشون. توی مدرسه چه جور بودن؟ یه توضیح کوتاه و اینکه بخش اولمون به پایان برسه بریم سراغ بخش دوم. خب توی مدرسه ایشون خیلی خیلی مادرانه مثل یعنی بچه‌ها. اینو میخوام بگم، یعنی توی مدرسه هم همون شخصیت جذاب خنده رو که همه بچه‌ها دوستشون، نه تنها بچه‌ها، همکاران و اولیای بچه‌ها خیلی همه ایشونو دوست داشتن و به خوشخند، یعنی به معلم خوشخنده تو مدرسه معروف بود. جلسه میذاشتن مثلا با خنده با شوخی مثلا با اولیا با خانم‌ها رفتار میکرد، با همکاراشون همه دوستشون. بچه‌ها مثلا ایشونو تو بازار میدیدن میدویدن بغلش میکردن، این اینقدر باش صمیمی بودن که حتی یه وقت پدر یکی از دانش آموزا میگفت که ما رفتیم تو یه نمایشگاهی بوده، پسرم تا خانم شهریاری رو دیده دویده رفته بغلش کرده، خانم شهریاری بوسیدتش و اینا، شوخی میکرد میگفت که ما دوران ما که مدرسه بودیم معلممون رو میدیدیم فرار میکردیم ازشون، ولی الان نمیدونم معلما چیکار دارن میکنن که بچه‌ها رو اینقدر جذب خودشون میکنن. خیلی مهمه. بله خیلی و خیلی روحیه مادرانه و دلسوزانه هم تو بحث محبت به بچه‌ها داشتن، هم تو تدریس که بهشون میکردن، تو بحث یادگیریشون خیلی اهمیت میدادن. خب تا اینجا با ابعاد مختلفی ما آشنا شدیم. هدفمون هم همین هست که مخاطب بسنجه و فکر کنه که آیا من اینو تو خودم دارم که میتونم، که خواسته ای اگر یک نفر میگه آقا من چرا من شهید نشدم. بله. شاید به خودتون هم این سوال بوده. توی بخش بعدی گفتگومون بخش دوم میشه به این میپردازیم. ممنونم از شما بینندگان. یه رفت و برگشت داشته باشیم، انشاءالله بخش دوم گفتگو رو با شما هستیم. ألا من كنت مولاه فهذا علي مولاه. إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم. های جوانای ما برای این جهاد امام حسین علیه السلام فرمود مثلی لا یبایع یزید. خیلی ممنونم از اینکه همراه ما هستید با برنامه میراث بخش دوم گفتگو با خانم شهریاری. خانم شهریاری، از اجتماع گفتیم، از شخصیت اجتماعیشون، شخصیت خانوادگیشون، شخصیتی که تو مدرسه داشتن. رسیدیم به اینجا که شخصیت ایشون رو که بررسی میکنیم خیلی جالب و خیلی عمیقه. شما به عنوان خواهر بزرگ شهیده تا حالا تو این مدت چقدر فکر کردید که من از زهره خانم چقدر دورم یا نه نزدیکم، یا اگه دورید چرا دورید؟ دوست داریم به این برسیم برای اینکه یه خواهری که سر یه سفره یه لقمه پدر و مادری که به هر حال زحمتتون رو کشیدن، این اختلاف کجا پیش میاد؟ چی میشه که یه فاصله میفته و ایشون گلچین میشه از خانواده شما؟
اما که شهادت دست نیافتنی که نیست، که شهید دست نیافتنی نیست، قبول دارید اینو. ولی اون چیه که اتفاق افتاده؟ خب میدونی من خودم بارها این سوالات خودم میپرسم، خیلی مخصوصا وقتی میرم گلزار شهدا و سعی میکنم یه وقتایی مثلا صبح برم که خلوته و خودم تنها باشم، میشینم روبروی مزارشون و عکسشون نگاه میکنم، میگم به خودم میگم چی کار کرده بودی، چی کار کردی. ما آقای قرائتی همه چیزمون با هم بود، مثلا حتی بازار رفتنمون با هم بود، عروسی رفتنمون با هم، روزه رفتنمون با هم، لباس خریدنمون، همه چیزو با هم میرفتیم، با هم مشورت میکردیم، همه کارامون با هم بود. و من خودم بارها میشینم ازش سوال میکنم چی کار کرده بودی که مثلا اینقدر زیبا، اینقدر قشنگ سرنوشته شد. واقعا من شهادتشون رو زیبایی میبینم، واقعا. مارایت الله جمیلا، حضرت زینب فرمودن مارایت الله جمیلا، واقعا. چرا زیبا واقعاً. میدونید شهادتتون؟ واقعا زیباست. یه میدونی من توصیف داشته باشید. میرم سر مزارشون، خیلی میان مثلا به اشتباه مثلا میگن به جای اینکه میگن شهید زهره شهریاری میگن شهید زهرا شهریاری. و منی که اونجا نشستم قند تو دلم آب میشه، خیلی ذوق میکنم، خیلی خوشحال میشم که مثلا اشتباهی الان اسم منو گفتن و میگم خدایا یعنی میشه یه روزی کنار اسم منم کلمه شهید بیاد اینجوری، یعنی اینقدر ذوق میکنم. این اختلاف سر چی بوده؟ به نقطه رسیدید شما؟ فکر کنم به همون قلب صافشون، دلشون پاک بود، دلش صاف بود. یه وقتی مثلا تو خونه میشد بالاخره تو هر خانواده یه اختلاف نظر پیش بین هر خواهری، 2 تا خواهری، 3 تا خواهری مثلا یه اختلافی پیش میاد، یه اختلاف سلیقه‌ای پیش بیاد، میشد مثلا که اختلاف نظر داشتیم یا یه وقتی مثلا با هم یه کلکل ریزی می‌کردیم، ولی ایشون قلبشون صاف بود، کوتاه میومد به نسبت بقیه. اون لحظه قطع میشد، 2 دقیقه بعدش که میاد باز اون خنده رو لبش بود، انگار نه انگار که مثلا اتفاقی افتاده، مثلا یه حرفی شده، یه بحثی شده. شما اینجوری نبودید مثلا مثل یا بقیه آبجیا؟ ایشون بیشتر ایشون بیشتر قلبشون صافتر بود و مثلا مراقب پدر و مادر ایشون خیلی بیشتر از ما بود. خب من میگم من ازدواج کردم رفته بودم خونه خودم، خواهر سومم هم زودتر از ایشون ازدواج کرد و ایشون مونده بودن، ایشون تو خونه بودن و خیلی بیشتر از ما هوای پدر رو داشتن، هوای مادر رو داشتن. این خودش فداکاریه دیگه. خیلی. نه برای دخترها همیشه میگن که نه اولی، دومی، سومی، این که فداکاری کردن خواهر سوم. بله. خب نه و من پدرم گفتم دیابتی بود، یه وقتایی توی خواب مثلا قندشون افت میکرد و حالت بیهوشی بهشون دست میداد این اواخر. و یه بار که رفته بودن روستا خونه پدر بزرگم و بابا اونجا قندشون افت کرده بود ساعت 2:30 شب و خب تو روستاست، آمبولانس اینا به راحتی نیست که مثلا ایشون رو ببرن بیمارستان جایی برسونن. و مادرم تعریف میکنه ما زنگ زدیم اولین آمبولانسی که نزدیک اون روستا بود که مثلا میان و پدر رو ببرن درمانگاه جایی مثلا این سرم قندی بهشون وصل کنن. و زهره خانم به مادرم و عمم گفته بود شما پیش بابا بشینید، حواستون بهش باشه، آب قند عسل اینا مثلا سعی کنید بخوردشو بدید. و ساعت 2:30 شب تو روستا که نه روشنایی هست نه مثلا رفت و آمد، یا سوت و کوره، همش هم کوه مثلا اونجا، تنهایی رفته بود کنار جاده که مثلا شاید 1 کیلومتر 2 کیلومتر فاصله داره، ساعت 2:03 شب کنار جاده وایساده بود تا مثلا راننده آمبولانس راهنمایی کنه که برن در خونه مثلا پدر بزرگم و بابا رو ببرن درمانگاه. یعنی اینقدر نترس بود، اینقدر از جون و دل کار میکرد، از جون و دل مایه میذاشت. الان میگم هم به خانواده، هم برای پدر مادر، برای دانش آموزاش و این خصلت خیلی بارزشون خیلی. خواهم برسیم شب 7م. میرم سخته به اون قصه رسیدن، ولی از ازدواج بگید که برسیم. خب بعد از ازدواج من خب قطعا طبق عرف و جامعه نوبت دختر دوم میشه و ایشون به این راحتی تن به ازدواج نمیدن، سخت پسند بودن. اون کسی که تمام اولویتاشو داشته باشه مثلا چیز نمیشد، مثلا بالاخره ایشون رو اعتقادات خیلی خیلی پافشاری میکردن. و برای خواهر سومم خواستگار اومد، مادرم گفت که نه ما دختر دوممون نشسته و اینا، چون فامیلمون هم بود خواستگاری که برای خواهر سومم اومده بود، پسرم من بود. مادرم ایشونو خواست، گفت که مثلا برای زاهده خانم خواستگار اومده چی کار کنیم؟ و ایشون خیلی ناراحت شد، خیلی ناراحت شد، خیلی گفت در مورد من چی فکر کردیم؟ فکر کردیم مثلا من خواهرم ازدواج کنه، از من کوچیک‌تره، ازدواج کنه من ناراحت میشم یا مثلا دلگیر میشم؟ نه، ازدواج کنه من هم به وقتش خودم دیگه مثلا یه مورد خوبی پیش بیاد ازدواج میکنم. و خواستگارای زیادی هم داشت و ایشون گذشته بود دیگه توی وجودشون، گذشت داشتن. بله.
و خلاصه سر اعتقادات میگم خیلی پافشاری داشتن، قبول نمیکردن یا کلا همون مثلا پیشنهاد میداد اصلا نمیذاش که خونه بیان و خواستگاری رسمی انجام بشه. تا ای که ایشون یه دانش آموز داشتن که پدر و مادرش از هم جدا شده بودن، پدر و مادر اون بچه از هم جدا شده بودن و ایشون همیشه میومد تو خونه تعریف میکرد، میگفت من یه دانش آموز دارم خیلی باهوشه، خیلی با استعداده، اصلا من که میرم تو کلاس میاد قشنگ پای منو میچسبه، مثلا خودش رو لوس میکنه پیش من، خیلی مثلا محبت داره اینجوری. اسم دانش آموز چیه؟ کوروش. دانش آموز تو اتفاقات اخیر بوده یا نه؟ بله. شهید شده؟ نه خب. شهید نشدن. خب. بعد ایشون پدر مادرش از هم جدا شدن و من خیلی دلم براش میسوزه، گناه داره بچه مثلا مادر پیشش نیست با باباش زندگی کنه. گذشت بعد از یه چند ماهی که گذشت ایشون یه روز اومدن خونه و به مادرم گفتن که بابای کوروش اومده و مثلا پیام داده به من مثلا که بیشتر آشنا بشیم و اینا. مامانم همون نصیحت های مادرانه، نه مادر حرفشو گوش نکنی، باهاش حرف نزنی، نمیدونم خلاصه از این نصیحت مادرانه که هممون میدونیم. به نیت خواستگاری. بله ایشون به نیت خواستگاری و خلاصه که خواهرم قبول نمیکردن تا ماه رمضون همون سال بود. یه روز بابای کوروش اومده بود خونه بدون آدرس، حالا نمیدونم از کجا پیدا کرده بود آدرس خونه رو، اومده بود و با بابا و مامان صحبت کرده بود و گفته بودن که حالا من نمیدونم چقدر شما راجع به من میدونید و من همچین قصد خیری دارم، میخوام بیام برای خواستگاری زهره خانم. و خب ما همه در جریان بودیم، مخصوصا من مثلا هر پیامکی که به ایشون میشد، تماسی میشد، همه چیز رو به هم میگفتیم، چیزی نبود که مثلا از هم پنهان داشته باشیم. اون اطلاع داشتید شما؟ بله اطلاع داشتیم، حتی مادر به پدرم هم گفته بود که مثلا همچین شخصی است و مثلا اینجوریه. تا که ایشون بدون خبر ما بیرون بودیم، من زهره خانم رفته بودیم فکر کنم بازار بود، نمیدونم کجا رفته بودیم و ایشون اومده بود خونه با پدر و مادر صحبت کرده بود، گفته بود مثلا همچین قضیه اگه شما اجازه بدین ما برای امر خیر مزاحم میشیم. و خب چون ایشون غریبه بودن اولا و ازدواج از قبلم یه ازدواج ناموفق داشتن، به این راحتی ها مثلا پدر و مادر و حتی خودشون دلشون چیز بود مثلا خیلی، یعنی فضا رفت به سمت تحقیق و این داستانه که دلشون قرص بشه. بله. و ما از عالم آدم تحقیقات کردیم، از هر کسی رو که میفهمیدیم، از همه حتی خانواده خانم ایشون که جدا شده بودن ما رفتیم تحقیق کردیم، از همه و همه هر جایی میرفتیم نظرات راجع بهشون مثبت بود، نظر راجع بهشون اتفاق بوده جداییشون. بله. و تا میگم ماه رمضان بود، تا شب قدر اون ماه رمضان، شب قدر والا خاطرم نیست شب چندم 19 و 21 بود. بعد من و زهره خانم توی حیاط نشسته بودیم، صبح بود برای ساعت 9 اینا. مهم گفت که یه پیام بهم داده. گفتم چه پیام داده؟ گفته که من دیشب تو مراسم احیا شما رو از حضرت فاطمه زهرا خواستم. پیام بهشون داده. و من بهش گفتم که دیگه خاطر جمع دیگه نشونه است. اگه میخوای قبول کنی، ما که همه جا تحقیق کردیم، همه جا راجع بهشون خوب گفتن، بد نگفتن. وقتی اینو آدم مثلا تو این شبها بهترین چیزها رو از خدا میخواد، مثلا خیلی چیزهایی که واقعا آرزوشونه تو این شب، وقتی تو این شب شما رو از حضرت فاطمه زهرا خواسته، از همچین شخصیت مهمی تو کل دنیا، تو کل دو جهان خواسته، خیالت راحت باشه دیگه. چقدر این نشونه موثقی برای ادامه بحث. خیلی میرسیم بهش. خب و دیگه این شد که دیگه کم کم نظرات حالا مثلا خودش چون پدر و مادر میگفتن که حالا مثلا ایشون مرد خوبیه، مرد شریفیه، مرد موجهی به اعتقاداتشون. به زهره خانم گفتم وقتی شما مشکلت سر اعتقاداته، میگفت که من باید یه شاعری بگیرم که مثلا امام حسینی باشه، مثلا به روزه ابا عبدالله اهمیت بده. این خیلی براشون مهم بود، خیلی مهم بود. داستانی که خدا کنه دلت پاک باشه نبود، نه؟ میخواست اون اعتقاد باشه، انقدر سفت باشه که خاطرش جمع باشه برای یه عمر زندگی. بله. و دیگه بهش گفتم که حالا پدر مادر که نظرشون مثلا حالا مثبت تقریبا، همه جا نسبت خوبیشون رو گفتن، الان با این پیام دیگه خیالت راحت باشه، دیگه خیالت راحت باشه. اون ایام که خواستگاری اومدن و چیز عقدشون برگزار شد، دوران تولد حضرت فاطمه زهرا بود. خب یه نشونه دیگه. بله. و ایشون
یعنی مال چند سال پیشه؟ تقریبا 2-3 سال پیش. 2 سال پیش. 2 سال پیش ازدواج کردن با آقای تحقیقات و اینا شیرگیر. گذشت. آره چند من ماه بیننده پیش. عزیز بگم آقای شیرگیر قرار بود اینجا ما داشته باشیم و باشن، کم سعادتی ما بود. پس با هم ازدواج کردن روز تولد حضرت زهرا سلام الله علیها. بله اون مثلا تو همون ایام تولد حضرت فاطمه زهرا بودن که ایشون مراسم خواستگاریشون و عقدشون اونا انجام شد و به ساده ترین شکل ممکن. خب پس شهیده 2 سال پیش ازدواج کردم، خیلی هم نمیگذره، شاید بگم مثلا 1 سال پیش 1 سال و نیم، دقیق 1 سال و نیم پیش سر خونه زندگی اومدن و بچه که نداشتن. نه ایشون فقط کوروش باشون زندگی میکرد. یکی از دغدغه هایی هم که ایشون مثلا موقع ازدواج اینا داشتن میگفت که من میترسم از این که نتونم حق مادری رو در حق کوروش ادا بکنم و یه وقتی مثلا حالا بچه از همه مادرها بچه هاشون رو مثلا دعوایی میکنن، تنبیهی چیزی میکنن، مثلا خدایی نکرده اگه یه وقت من یه حرکتی انجام دادم یه چیزی به کوروش بگم، میترسم یه وقت مثلا باباش یا دیگران بگن اگه پسر خودش بود نمیکرد. اینی که شما دارین میگین خیلی مسئله است. یعنی شما الان توی جامعه امروز اگرم کسی قرار باشه ازدواج کنه و کسی قبلا یه ازدواج ناموفق داشته و پای بچه‌ای هم در میون باشه، خیلی وقتا اختلاف پیش میاد. اینکه خواهر شما این دغدغه رو داشته که آیا من میتونم مادری کنم برای آقا کوروش یا نه. بینندگان عزیز، بخش دوم گفتگوی ما به پایان رسید. لحظاتی رو بریم و برگردیم، ان شاءالله با شما هستیم. برنامه ریزی کرده بودیم که بیا مشهد این عیدو که دیگه خوشبختانه اون عکسش جلوتر از من. همیشه از مدرسه که می اومدیم وقتش رو میذاشت برای درس بچه ها. مانده بود تا 11-12 شب اولیا تماس می گرفتن، بازم با همون خونسردی و خنده که همیشه رو لباش بود جواب میدادن. و یه پامون دوباره مدرسه و غروب شد، گفت بریم دنبال تو سردخونه ها بگردیم. پلاستیک رو باز کردم، فقط از مچ دست انگشتا حلقه داخل دستش، از 2 نفر آدم فقط یه تیکه دست اسمتون. اولین لحظه‌ای که دیدم همون لحظه صفحه گوشیمو باز کردم، نگاه عکس خانم کردم و بعد گفتم میشه منم بپذیریم. خب عزیزان بیننده، خیلی ممنونم که تا اینجا با ما بودید. بخش سوم و بخش پایانی گفتگو ما با خانم شهریاری. خانم شهریاری یک عکسی رو به همراه دارید، حالا عکس تمثال مبارک شهیده، یه چیزی هم کنارش هست من دارم میبینم، اگر بشه توضیح بدید. میخواید بگید رو به دوربین ما؟ خب ایشون باردار شدن خب و خودشون اومدن خونه، خبر باردارشون رو به ما دادن. بعد از 12 هفته که رفتم برای سونوی عدی که انجام بدن، میگم ما تو خونه اون پسر نداشتیم، یه دونه فقط من پسر داشتم، دیگه کاملا دخترانه بود. بهشون اومدن خونه گفتن که من رفتم سونو و گفتن که پسر داری، بچه‌تون پسره و از این به بعد به من بگین ام البنین، چون من این همه پسر تو مدرسه دارم، هر ساله کوروشم هست، دوباره خدا به من پسر داده و از این به بعد منو ام البنین صدا کنین. و هر موقع همکاراشون شوخی میکردن باهاش، میگفتن که خانم شهریاری بچه‌تون چیه؟ میگفتن که از معلم مدرسه پسرانه انتظار دارین دختر داشته باشه، بچه‌م پسر، و شوخی میکردن و میخندیدن. من اینم بگم که همکاراشون تعریف میکنن، میگن این عکس سونوگرافیه خود بچه‌شون. همکاراشون میگن ما هر موقع به خانم شهریاری زنگ میزدیم میگفتیم که خانم شهریاری شما هنوز مدرسه شجره طیبه نمیخواد جابجا میشی؟ و ایشون در پاسخ میگفتن که نه، ما تا شهید نشدیم اینجاییم. همکارشون تعریف، مثلا دوستاشون تعریف میکنن، همیشه میگفتن خودشون، بله میگفتن تا شهید نشدیم اینجاییم. 6 ماه باردار بودن؟ 6 ماه باردار بودن. آخرین سونه‌ای که رفتن
بعد دکتر بهشون گفته بود که یه آزمایش دیگه باید انجام بدی و باید بری بندر عباس، تو خود میناب انجام نمیشد. بعد اومد خونه و گفت که دکتر گفته باید بری بندر و حقیقتش من حوصله ندارم این همه راهو برم و اینا. حالا داشتیم با هم مشورت می‌کردیم. حالا واجب من گفتن که واجبه برم. گفتم که حالا اگه شما هم رفتی آزمایش رو انجام دادی، دکتر خدای نکرده گفت بچه‌تون مشکلی داره، حاضر بچه رو سخت کنی؟ گفت که نه، من بچم هر طور باشه میخوام. گفتم پس بچه‌تو نذر حضرت ابوالفضل کن. نذر حضرت ابوالفضل کن، بچه‌ت سالم به دنیا بیاد، یه قربونی بده. و قبول کردن و دیگه خوشحال بودن. سیسمونی گرفته بودن برای بچه‌شون. سیسمونی هم گرفته بودن. وسایلشو گرفته بودن. آماده بودن. آماده. بهش میگفتم هنوز زوده، میگفت نمیخوام خیالم راحت بشه. کم کم وسایلا رو بگیرم، وسایل بچه رو بگیرم. و خیلی خیلی این ماه رمضان میگفت که من ظهر که از مدرسه میرم، حالا نماز ظهرمو میخونم، حالا دیگه تندکی میشه تا برم خونه ساعت 2 میشه اینا، تا دیگه افطاری درست کنم، شامی درست کنم. ولی نماز مغربمو که میخونم، یه صفحه قرآن من میخونم، یه احساس سبکی خاصی بهم دست میده که فکر میکنم اون روز کامل من داشتم نماز قرآن میخونم، اینقدر رها میشم. و بارها این حرفو زده بود. و تا اون روز 9 اسفند یه خوابی رو شما از کسی به من تعریف کردید. بله. اون خواب رو تعریف میکنید؟ ما 2-3 ماه قبل از این اتفاق همسایمون اومده بود خونه و به مامانمو دیده بود، گفته بود که من یه خوابی دیدم. مادرم گفته بود که چه خوابی دیدی؟ گفته بود که من خواب دیدم که تو باغچه خونه شما یه قبر سبز نورانیه، خیلی داره میدرخشه، خیلی نور داره. بعد از زهرا تو خواب پرسیدم، گفتم این قبر کیه؟ گفتن که این قبر باباست. این. بعد سرمو که گردوندم دیدم یه گهواره سبز رنگی هم کنار اون قبره و بهش گفتم که این چیه؟ این سبزی چیه؟ گفته که این گهواره حضرت علی اصغره. و ما پرسیدیم از مثلا چند نفر، پرسیدیم همچی خوابیه؟ گفتن که رنگ سبز نشانه خوبیه، انشالله که خیره. و من خودم ته ذهنم همیشه بود، مخصوصا مثلا سر مزار بابا که میرفتم، میگفتم که اون گهواره میومد تو ذهنم، اون گهواره سبز رنگی رو که ایشون تو خواب دیده بود. میگفتم که اگه یه وقت مثلا بچه ظهر سقط بشه، مثلا این خوابو دیدن نکنه بچه ظهر سقط بشه، اگه سقط بشه نابود میشه، ما چی کار کنیم؟ همیشه این فکر ته ذهنم بود و هیچ وقت فکرشو نمیکردم که ما قراره خودشون با بچهشون از دست بدیم، جفتشون با هم برن. هیچ وقت اصلا. و وقتی این اتفاق افتاد ما تازه تعبیر اون خواب فهمیدیم. روز 9 اسفند؟ روز 9 اسفند ما خونه بودیم. صدای انفجار اومد، من خونه خودم بودم، در و پنجره لرزید. در رو باز کردم، حیاط رو نگاه کردم، دیدم کسی نیست. اول فکر کردم بچه‌ها دارن با توپ بازی میکنن، توپو میزنن به شیشه. کسی نبود. فهمیدم بچه‌ها رفتن خونه مامان. دوباره رفتم داخل، یه 2-3 دقیقه طول کشید، پسرم سراسیمه اومد. در زد، گفت که مامان بیا. موشک زدن، مامان جون حالش بده، بیحال شده و اینا، بیا. من که سری سراسیمه رفتم خونه مامان اینا. توی حیاط رسیدم دیگه دود و چیز غلیظ مشخص بود. دامادم اونجا بود. دایی من بلافاصله اومد، خودش رسون تو شهر به ملکارش. به شوهرم زنگ زدم، من شوهرم نظامیه، گفتم رشدیشون خبر داشته باشن. زنگ زدم بهشون، گفتن که من بنده رفتم مأموریت، ولی نگران نشین، میگن کارواشو زدم. ولی سری به زهره و فائزه، چون اون یکی خواهرم محل کارش نزدیک اینا بود، زنگ بزن بگیم که بیان بیرون خودشو از اون منطقه دور کن، چون کارواش مجاور مدرسه بود. بلافاصله زنگ زدیم، گوشیشو نمیگرفت، اصلا نمیشد، آنتن نمیداد. به داییم و دامادم گفتیم که شما برین زهره و فائزه رو بیارین، من میرم مدرسه بچه‌ها رو میارم. چون مدرسه من پسرم پارسال تو همین مدرسه بود، مدرسه شجری بود و کوروش. پارسال مدرسه که تموم شد، زهره خانم پرونده جفتشون رو گرفته بود بدون که ما اطلاع داشته باشیم و برده بود خونه خودش. بعد به من گفت که پرونده محمد رضا و کوروش رو گرفتم، سال دیگه کلاس 5 من یه جایی ببریم معلمشون مرد باشه، تو شیطونم بودن بهتره. خب من رفتم دنبال بچه‌ها مدرسه. دم در مدرسه دخترم که رسیدم و خواهرم، مدیر مدرسه خواهرم گفت که میگن مدرسه شجره طیبه رو زدن. من اونجا فهمیدم.
و خواهر کوچیکم هم که تو اون مدرسه بود خیلی بیقرار، بیتاب، جیغ میزد، فریاد میزد. من دخترم، از خواهرم 2 سال کوچیک‌تره. داشت خاله‌شو بغل کرده بود، خواهرمو داشت دلداریش میداد. خاله زوره چیش نشده، خاله زوره سالمه. داشت دلداریش میداد. خیلی برای من عجیب بود. و من خودم با یه حالی رانندگی کردم تا رسیدم خونه، خیابونا شلوغ، ترافیک وحشتناک. دیگه اون موقع که رسیدم دیگه مامانم فهمیده بود که مدرسه رو زدم. شما رفتید مدرسه؟ بله، من رسیدید سر بچه‌ها رو صحنه؟ پیاده کردم، اون 2 تا خواهرمو برداشتم، رفتیم. راه ترافیک بود، از راه اصلی نمیشد بری به مدرسه و از کوچه پس کوچه ها رفتیم. مثلا مسیری که ما تا حالا نرفته بودیم تو عمرمون. فقط می‌خواستید فقط برسید به اونجا؟ ماشینا و اینایی که میرفتن دیگه میفهمیدیم که اینا دارن میرن مدرسه، دنبالشون رفتیم. نزدیکترین جایی که میشد ماشین رو پارک کردیم و رفتیم سراسیمه. وقتی رفتیم به مدرسه رسیدیم که دیگه مدرسه ای نمونده بود، هیچی نمونده بود. دور مدرسه رو حصار کرده بودن کسی نره و همه مادرهایی که افتاده بودن، مادرهایی که به سر و صورتشون میزدن، پدرهایی که با اون ابهت پدرانه و مردانه‌شون عین بچه 4-5 ساله داشتن جیغ میزدن، داشتن گریه میکردن، اشک میریختن. و من فقط تو سرم میزدم. رفتم گفتم بذاری من برم. گفتن که نه، بچهای هلال احمر اونجا بودن، گفتن که نه نمیشه بریم. همینجا منتظر وایسین، دارن شهدا رو میارن یکی یکی. و واقعا کربلا بود، اونجا همه اجساد رو می آوردن. من اونجا بودم. مثلا میدیدم تو این کاورها چیزی کردن داخل کاور میارن، مثلا میگفتن این دسته، مثلا سر رو جدا از زیر آوار می آوردن، پا رو جدا می آوردن. و من رفتم خانم زاکری دیدم اونجا نشسته بود، پر خاک بود، همکار خواهرم. گفتم زهره. نمیتونه حرف بزنه، فقط گفت همه داخلن. بعد که حالشون بهتر شد گفتن که زهره اون لحظه اصابت موشک اول تو حیاط بوده، داشته با اولیا تماس میگرفته بیان بچه‌ها رو ببرن. موشک اولو میزن طبقه بالا که دخترانه بوده. موشک اولو که میزنه ایشون میدون طرف کلاسا که بچه‌هاشون رو بیارن بیرون. میرسن دم در، یعنی نرفتن؟ نه، میتونستن برن دورتر رفتن که کمک بچه‌ها باشن. نه بله، میگم سریع موشک اولو که میزنه میدون میرن طرف کلاسا که بچه‌هاشو به قول خودش بیاره و میرسن ورودی سالن کلاسا که دیگه موشک دومو میزنن و کل مدرسه دیگه تخریب میشه. اون روزو گشتیم دنبالشون. خب مدرسه بودیم تا ساعتای 2 هر کاویر پیکر مطهر شهدا رو که میآوردن من میدویدم، فقط میدویدم. خواهرتون باشه شما؟ بله. و یه جمله میگفتن، معلم یا دانش آموز، میگفتن معلمی میدوید، میگفتن تو رو خدا بهم نشون بدی، یه دستشو، یه پاشو، یه تیکش به من نشون بدین، من خواهرمو میشناسم. و میگفتن نمیشه. تا ساعت 2-3 اونجا بودم. گفتم بریم بیمارستان. خیلی مجروح شدم، بردم بیمارستان. رفتیم بیمارستان. در به ورودی بیمارستان رو بسته بودن، فقط اسامی مجروحینی که بستری بودن و ورودی بیمارستان زده بودن. گفتم بریم نگاه کن، شاید مثلا اگه بستری باشن، مجروح باشن، اسمشون اونجاست. و من رفتم 1 بار، 2 بار، 3 بار، 4 بار نگاه کردم و اسمشون نبود. دوباره رفتیم مدرسه، نبود. شب رفتیم دوباره، دیگه دور برای ساعت 9 اینجورا بود که در بیمارستان باز کردن. رفتیم گفتن عکسای شهدا رو تو نمازخونه بیمارستان دارن نشون میدن، برین و نگاه کن ببین مثلا خواهرتون میتونید پیدا کنید. خیلی سخته که خیلی. من همیشه تصاویر غزه نگاه کردین؟ بله، چاره‌ای نبود. پیدا کردین؟ نه. تا کی پیدا نکردی شما؟ من اون شب و تا صبح بیمارستان بودم، شب اول، و هر آمبولانسی که میومد میدویدم. باز همون جمله، معلم یا دانش آموز. و وقتی معلمون میرفتم میگفتم نشون بدین. دیگه اینقدر دویده بودیم دلشون میسوخت. میگفتم بیاین نگاه کنین. میگفتم که دیگه ناخنشو، انگشت پاشو نشون بدین، موهاشو نشون بدین، میفهمن. و وقتی در کاوه رو باز میکردم، مثلا دست جدا شده از آرنج رو میآوردن بالا، پای جدا شده رو میآوردن بالا، مچ پا رو. و من میگفتم خواهر من 180 سانت وزن قدش بود، این نیست، این کوچولیه، این خواهر من نیست. و نبود. اومدیم دوباره مدرسه و تو این مدت ما فقط وقتی میفهمیم که دیگه قرار از حال بریم، یه قطره آب که میخوردیم اون هم نمیشد، از گلومون نمیرفت پایین. ما 4 روز نه آب، نه خوابیدیم، نه خوردیم، نه نشستیم، فقط من اصلا تصور نمیتونم بکنم شما 1-2 روز 2-3 روز فقط دست و پا و اینا رو میرفتید نگاه میکردید در نزدیک که بدونید بتونید پیکرهای سوخته دانش آموزا. چجوری طاقت می آوردیم؟ به سوالتون چی بود؟ من میافتادم، نمیتونستم، میآوردم بیرون، زجه میزدم، گریه میکردم. و مادرم
که هر بار من میرفتم فقط میگفت زهرا میری زهره رو بیار. التماس میکرد، مادرم گریه میکرد، میگفت زهرا میری زهره رو بیار. و من مادرم از یک ساعت هم نبردم این فضاها ببینه. آخرین پیکر معلمی که آوردم بیرون گفتم معلمه بارداره، گفتم این دیگه خواهر منه. دویدم دنبالش، گفتم نشونم بدیم، گفتن نمیشه، پیکرها مونده بود. کجا فهمیدن معذرت- که بار داره؟ معذرت میخوام از همه خانواده شاده منو حلال کنم. اجساد چون دچار سوختگی شده بودن، مونده بودن، دچار تورم شده بودن و فکر میکردم بار داره. و این گفتم- اشتباه صورت بله گرفته؟ بله. التماس کردم، گفتم بهم نشون بدین. بنده خدایی که مسئول اورژانس بود بهم گفت که نمیشه خواهر، نمیتونی ببینی. گفتم خواهر من مثلا انگشتر داشت، خواهر من علنگو داشت، اون تیکه رو بهم نشون بدین. و دیگه دلش برام سوخت. عکس حلقه‌شون رو گرفت، اون شهیدی که بودم بهم نشون داد، گفت انگشترش اینه، ببینی خواهر شماست یا نه. انگشتر رو نگاه کردم، خواهر من نبود. گفتم نه این خواهر من نیست. تا بعد از ظهر اون روز که دیگه کلا آواربرداری تموم شد و ایشون باز هم نبود، باز گشتیم نبود تا ظهر روز دوشنبه بعد از ظهرش رو به خواهرم گفتم که میدونی زهره دل نازک بود، زهره ناز داشت، داره ناز میکنه. هر روز من تنها میرم با شوهرش، 2 خواهر شوهراش. زهره داره میگه بس بقیه‌تون مردین تو تنها داری میای، چرا بقیه‌تون نمیای؟ بیاین همتون با هم بریم به پابوسش، بریم زهره داره ناز میکنه، بریم به پابوسش، شاید خودشو نشون بده. دیگه رفتیم من و خواهرم، دختر خالم، شوهرم، شوهر خودش با خواهر شوهرش. دیگه توسل جستیم به خود شهدا، به حضرت ابوالفضل روا، به فاطمه زهرا، که گفتیم فقط یه نشانی به ما بده، یه نشان. خب وسطای راه بود، داشتیم میرفتیم روز دوشنبه. روز دوشنبه، دمدمای اذان مغرب بود، دمدمای افطار بود. یکی از دوستان ما که داخل مرکز بهداشتن زنگ زدن به گوشی خواهرم، گفت که ما یه دست پیدا کردیم با یه حلقه. از حلقه فهمیدن؟ از حلقه. این خواهرتون. خواهرم شروع کرد به گریه کردن، گفتم گوشی بده. من گوشی گرفتم، گفتم که خانم غفوری خواهش میکنم نشونی حلقه رو بهم بدین، ببین حلقه چه جوریه، چه شکلیه. بهشون نشانی‌های حلقه رو که دادن دیگه مطمئن شدم خودش. گفتم خواهش میکنم، من 3 روز دارم میگردم نمیتونم ازش نشانی پیدا کنم، اونجا باش تا من میام، اونجا بشین، میدونم وقت افطاره، میدونم باید بری خونه، ولی خواهش میکنم بمون تا من بیام. اما رفتیم جلو در سردخونه و ایشون مونده بودن، من خود مونده بودن. من خواهرم خیلی دوست داشت کربلا بره. امسال مخصوصا میگفت من هر طور شده میرم کربلا. به ما خواهرام میگفت که چون ما همه جا با هم میرفتیم، ما میگفت که هر کدوم میخوایم بیاین دیگه خودتون رو جمع و جور کنید، دیگه نگین چرا نگفتی من رفتم، به ما نگفتی ما آماده نیستیم، آمادگیشو نداریم. ما رسیدیم به خانم غفوری، گفتم که ما رو ببر پیش زهره. خب و دست منو گرفت، رفتیم داخل و ما رو برد جلوی اون کاوری که فقط تکه تکه های شهدا داخلش، تکه های شهدا. بعد از گذشته این همه روز شما کلا یه دست از خواهرتون پیدا بله. کردین؟ بله. و ما رفتیم کاوه رو که باز کردن، دستشون رو بهمون نشون دادم، اون حلقه به دستش. و من اول جیغ زدم، گریه کردم. شوهرش رفت دستشو گرفت، بغل کرد دستشو، ولی من از بس بیتابی کردم که دختر خالم من بغل کرد و بیرون. و اونجا من دیگه الان دیگه خوشحال بودم پیداش کردم، نمیدونستم ناراحتم یا یعنی خوشحال. راضی شدید به همون یه تک خوشحال دست؟ بودم که پیداش کردم، دست میزدم من دست اونجا. چپشون بود؟ دست چپشون همون با دست حلقه. چپی که همون گفتید دست. زرد همون خورده دست. بود. بله. فقط عین حاج قاسم، عین رهبر، فقط یه مچ دست، فقط دست میزدم، خوشحال دیگه، خوشحالی میکردم. میگفتم زهره کربلا رفت، خواهرم توی حیات بود، یعنی گفتم زاهده الان دیگه گذرنامه زهره رو امضا کردم. زهره کاروانی با دوستاش، با دانش آموزاش، همه با هم کربلا رفتن، رهبرم شد سرکاروانشون، همه با هم کربلایی شدن. الان اگر شهیده بودن شاید یا نزدیک بود یا بچهشون متولد شده بودن، نه؟ خرداد ماه قرار خرداد ماه. از گهواره حرفی دارید بزنید؟ دیگه اون روزی که رفتیم چند دیگه وسایل بچه‌شو خرید، ما رفتیم یه گهواره ببینیم، تقریبا این شکلی بود، اون ننوهای قدیمی، تاشو از اینا. و ایشون نگاه کرد،
من گفتم حالا یه چیزی بهتر بگی. گفت که نه، اینا سبک راحت قشنگ جمع میشه. خیلی ممنونم از شما. انشالله که فرصت بهتر و زمان بیشتر بتونیم بیشتر گفتگو کنیم. از شما بینندگان عزیز و محترم برنامه میراث هم که صبوری کردید و این روایت خانم شهریاری در شب 7 برنامه میراث رو شنیدید. ممنونم، سپاسگزارم. در پناه خدا باشید. التماس دعا دارین این شب‌ها. شب بخیر. یا علی مدد. خدا نگهدار.